در این ویدیو طریقه ساخت اکسیر پورتال قدرت رو با شما در میون میذارم. عزیزان مونده بودم اسم این اکسیر رو چی بذارم اکسیر قدرت، اکسیر اقتدار. مونده بودم هر کدوم رو میذاشتم اون اصل ماجرا رو فاش نمیکرد. منتها چون مربوط به دوره پورتال قدرت بود ترجیح دادم که اسمشو بذارم اکسیر پورتال قدرت. در دو ویدیو قبلی در مورد اکسیر 7 چاکرا و اکسیر کندالینی طریقه تهیه یک اکسیر معجزه بخش رو برای شما شرح دادم. اکسیری که باعث پاکسازی و بیداری کلیه چاکراها و نهایتاً بیداری کندالینی میشه. اما در این ویدیو میخوام چیزی به اون اکسیر اضافه کنم که اقتدار رو در وجود شما بیدار کنه، قدرت درونی وجود شما رو بیدار کنه و اون آب طلای خوراکی هست. آب طلای خوراکی رو که به اکسیر کندالینی اضافه کنیم میشه اکسیر پورتال قدرت. و اما عزیزان برای تهیه آب طلای خوراکی یا کلوئید طلا من زمان بسیار زیادی رو صرف کردم. همون 3 سال پیش میدونستم که میشه در دوره پورتال قدرت از طلای خوراکی استفاده کرد، منتها چون قیمتش گرون بود و علاوه بر اون تا حالا تجربه نشده بود دست نگه داشتم و در این 3 سال وقت زیادی رو صرف کردم که روی خودم تست کنم، روی عزیزانم تست کنم و الان که نتیجه گرفتم میخوام با شما در میون بذارم. برای تهیه آب طلای خوراکی یا کلوئید طلا ما نیاز به طلای 24 عیار داریم عزیزان. طلایی که در منازل شما یافت میشه طلای 18 عیار به پایین هست. کالیاژ هایی داره که عمدتاً سمی هستن و برای سیستم گوارش، کبد و کلیه‌های شما مشکل ایجاد میکنن. پس به هیچ عنوان برای تهیه آب طلای خوراکی از طلای عیار پایین استفاده نکنید. حتما طلاتون باید 24 عیار باشه. و اما بجز آب طلای خوراکی میتونید از پودر طلای خوراکی هم استفاده کنید. پودرهای طلای خوراکی استانداردی وجود داره که در سایت های مختلف میفروشن. میتونید بسته به توان مالیتون 1 گرم الی نیم گرم پودر طلای خوراکی رو بگیرید و در اون اکسیر کندالینی مخلوط کنید. اون اکسیر 7 چاشنی که براتون شرح دادم که برای مدت 1 هفته تهیه کنید. اگر اون ویدیو رو ندیدید لینکش رو میذارم این بالا، میتونید برید اون ویدیو رو ببینید و با نحوه ساخت اکسیر کندالینی آشنا بشید. و اما ممکنه اگر وقت باقی باشه در انتهای همین ویدیو خیلی سریع به نحوه ساخت اکسیر کندالینی اشاره کنم. پس عزیزان هم میتونید از پودر طلای خوراکی استفاده کنید، هم میتونید از آب طلای خوراکی که الان شرح میدم نحوه ساختش رو استفاده کنید. برای ساخت آب طلای خوراکی نیاز به طلای 24 عیار داریم که خوب باید تمیزش کنید. بعد با الکل 70% استریلیزش کنید، کامل میکروب زدایی بشه، باید تمیز بشه. بعد عزیزان باید در یک قوری پیرکس یا لیوان شیشه‌ای نشکن مقاوم به دما مقداری 1 فنجان آب جوشیده یا آب مقطر خوراکی بریزید. باز تاکید میکنم آب مقطر خوراکی. خیلی از آب مقطرهایی که در بازار هست خوراکی نیستن، ولی باید سرچ کنید آب مقطر
خوراکی که ترجیح اینه که آب مقطر باشه. ولی اگر آب مقطرم نبود از همین آب معدنی‌های بیرونی، یا اگر آب تصفیه داشتید از آب تصفیه استفاده کنید. به اندازه 1 فنجان از آب مشخص شده رو بریزید توی قوری پیرکس و بذارید جوش بیاد. بعد بذارید دماش اندکی کاهش پیدا کنه، حدود 70-80 درجه سانتیگراد بشه. بعد این قوری پیرکس رو بذارید روی یک حرارت غیر مستقیم، مثلا شمعک سماور یا هات پلیت داغ چایسازها، طوری که حرارت غیر مستقیمش برسه. بذارید اونجا تا برای مدت 1 ساعت داغ بمونه. بعد اون قطعه طلای 24 عیار رو بندازید داخلش که در دمای 70 الی 80 درجه سانتیگراد به مدت نیم ساعت الی 1 ساعت قرار بگیره. اتفاقی که در اون 1 ساعت میفته اینه که یونهای طلای 24 عیار به مقدار بسیار کم در آب آزاد میشه. احتمالاً آب رنگ خودش رو تغییر نده، ولی اگر آب مقطر باشه و به مدت 1 ساعت روی حرارت غیر مستقیم قرار بگیره، احتمالاً کمی رنگ شرابی بشه. عزیزان، مقدار یون آزاد شده انقدر نیست که روی وزن خود طلا مشخص بشه. پس اگر طلای 24 عیار رو میخواید از کسی قرض کنید، نباید نگران کسر شدن وزنش بشید. به این ترتیب میتونید آب طلای خوراکی رو برای مصرف 1 هفته‌تون تهیه کنید و ما در ادامه براتون شرح میدم که نحوه استفادهش به چه صورت هست. ابتدا خیلی سریع دوباره اکسیر کندالینی رو براتون شرح بدم. 1.5 قاشق غذاخوری زنجبیل، 1 قاشق غذاخوری دارچین، پودر دارچین، 2 قاشق غذاخوری زردچوبه، به اندازه سر قاشق چایخوری یا به اندازه 1 نخود هل سبز پوست شده، به اندازه 1 قاشق چایخوری نعنای خشک یا به اندازه نصف قاشق چایخوری مریم گلی، به اندازه 1 نخود زعفران پوست شده خالص و به اندازه 1 نخود پودر کندر یا پودر صندل سفید. و اما عزیزان، این محتویات اکسیر خشک است. برای اینکه بتونید بنوشیدش نیاز به شیر بادام دارید. برای این منظور 5 عدد بادام رو انتخاب میکنید، میذارید در آب گرم به مدت 10 ساعت بخیسه. بعد از 10 ساعت درش میارید، پوست بادام ها رو ازش جدا میکنید، اون پوست قهوه‌ای رو، و محتویاتش رو، اون 5 تا بادام رو خوب میشورید، در 1 فنجان آب حلش میکنید، میذارید توی همزن تا خوب حل بشه و هم زده بشه، خوب آسیاب بشه. بعد از 1 پارچه سفید ردش کنید تا شیر بادام معطر داشته باشید. این 1 فنجان شیر بادام برای مصرف 1 وعده هست. عزیزان، اون اکسیر خشکی رو که گفتم آماده کنید، اکسیر کندالینی رو، 1 قاشق چایخوری از اون رو بریزید توی این 1 فنجان شیر بادام. این میشه برای مصرف 1 وعده شما که بذارید خوب دم بکشه. بعد از 5 دقیقه باید بریزید در شیر بادام داغ و بذارید 5 دقیقه دم بکشه. این میشه اکسیر کندالینی. حالا به اندازه 1 قاشق غذاخوری از اون آب طلای خوراکی رو بهش اضافه کنید. بعد این میشه اکسیر پورتال قدرت.
و اگر از پودر طلای خوراکی استفاده میکنید باید اون 0.5 گرم یا 1 گرم رو در اون اکسیر خشک، اون 7 چاشنی پودرش کنید، اضافهش کنید و همش بزنید. در هر دو صورت شما اکسیر پورتال قدرت رو خواهید داشت که میتونید این رو با شیر بادام میل کنید و بهترین موقعی مصرفش در صبح ناشتا هست یا شب قبل از مدیتیشن. به مدت 1 هفته میتونید این رو استفاده کنید و بعد از نیم ساعت از استفادهتون گذشت میتونید مدیتیشن پورتال قدرتتون رو با توپ طلا، تاج طلا یا کاسه طلا ادامه بدید. عزیزان، حدود 3 ساله از ارائه پورتال قدرت داره میگذره و صدها نفر تا حالا در این دوره اعجاب انگیز شرکت کردن. اگر تاکنون در این دوره شرکت نکردید، به مدت 1 هفته من یک تخفیف 30% براتون در نظر گرفتم. لطفاً برید در دیسکریپشن با لینک تلگرام مستقیما به خود من پیام بدید تا شرایط شرکت در دوره رو براتون شرح بدم. هر گونه سوالی هم داشتید میتونید در کامنت ها ذیل همین ویدیو مطرح کنید. من تمام کامنت ها رو میخونم ولی نمیتونم به تک تکشون جواب بدم، ولی ماحصل کلیش رو در نظر میگیرم و سوالای پرتکرار رو جمع میکنم، در یک ویدیوی جداگونه بهشون پاسخ میدم. از این که تا پایان ویدیو با من همراه بودید سپاسگزارم. تا دیداری دیگر، بدرود.